In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creatures, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 9 English book, Unit 11, Lesson 2, page 114 and 116. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز. خدا کنه که خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف 9 فصل 11 درس دوم، صفحات 114 الی 116. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگرد عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، یک مرور کوتاه می داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson we have studied two sections. The first section was grammar and the second section was listening. ما و شما در درس گذشته دو بخش را خواندیم. اولین بخش دستور زبان بود و دومین بخش چی بود؟ گوش کردن. So, in today's lesson we are going to study two sections. ما و شما باز هم در درس امروز دو بخش را می‌خوانیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Vocabulary، ذخیره لغات، reading، خواندن. شاگرد عزیز، میفهم کارهای خانگیتان انجام دادین. حتما داخل چک میکنم. قلم، پنسل، کتابچه‌تان آماده کنین بیاین که درس خود شروع کنیم. Vocabulary، ذخیره لغات. What do you usually find on a book? Write the letters in the boxes below. شاگرد عزیز، سوال شده، به طرف تصویر ببینین. شما در یک کتاب چی چیزها را پیدا کرده میتونین؟ درست؟ چی فکر میکنین؟ چی چیزا باشه؟ خب معلوم دار است که تایتل عنوان می باشه، یا مثلا authors یا نویسندش اسمش می باشه، book cover می باشه، back cover and front cover، حتما پوشش می باشه و بعض چیزای دیگه می باشه، مثلا table of content، چیزایی که محتوای می کتاب است، حتما همون جدولش می باشه. درست؟ خب به طرف تصویر ببینین. بر ما شما گفته شده شاگرد عزیز که از داخل باکس یا از داخل می تصویر که با شما جعبه داداشته کلمات داداشته. کدام کلمات است؟ in front cover، title، author، back cover، table of content، illustration، revised by. این چیزایی شاگرد عزیز که ما شما در یک کتاب پیدا کرده میتونیم. خب از ما شما خواسته که چی کنیم؟ شماره گذاری کنیم یا حروف شد در خانه‌های خالی تکمیل کنیم. ببینین شاگرد عزیز، یک دانه دو دانه شما براتون کار میکنم، بقیش آسان است، میتونین که انجام بدین. ببینین the first one، اولش چی است شاگرد عزیز؟ it's back cover. درست؟ امی پشت کتاب است. درست؟ دومش شماره میزنین it's front cover، پیشروی کتاب است. درست؟ یکی پشتش بود، یکی هم پیشروی کتاب. درست؟ دو دانه شما براتون انجام دادم شاگرد عزیز، بقیش میتونین که انجام بدین. خب بریم اکتیویتی دیگه. چی گفته شده؟ Read the title and table of content. What type of a book do you think it is? Choose an adjective from the box to describe it. خب شاگرد عزیز، بر ما شما گفته که نظر به عنوان، نظر به پوش کتاب، نظر به بعض چیزای دیگهش چی فکر میکنین؟ این کتاب در مورد چی باشه؟ خب بر ما شما انتخاب دادم. Useful، مفید است. Boring، خسته کن است کتاب. Exciting، هیجان انگیز است. Sad، یک کتاب غمگین است. Funny، یک کتاب کمدی است. Interesting، یک کتاب دلچسب است. Silly، یک کتاب احمقانه است. چی فکر میکنین؟ به نظر شما این کتاب چطور یک کتاب است؟ حتما پاسخ بدین. خب اکتیویتی بعدی چی گفته شده؟ In pairs، کار جوره است شاگرد عزیز. Name two books for each adjective and why. شاگرد عزیز گفته شده که برای هر ادجکتیوی که ما براتون خواندم، useful، boring، exciting و غیره، ما براتون خواندم، بر یک کتاب دو کتاب شما نام میبرین که چی باشه. مثلا useful، مفید باشه. boring، خسته کن باشه. exciting، هیجان انگیز باشه. شما کتابا رو نام میگیرین. درست؟ و بعدش میگین که why، چرا این کتاب خسته کن است، چرا این کتاب چیست؟
exciting یا هیجانی است. درست؟ حتما انجام میتین شاگرد عزیز. بریم بخش بعدی خود reading خواندن. خب ببینیم چی گفته شده شاگرد عزیز. How often do you read novels? Name some writers you like. شاگرد عزیز سوال شده شما چقدر اوقاتتان را صرف خواندن ناول یا رمان میکنید؟ بعضی از نویسنده ها را شما نام بگیرید. Read the summary of the story of David Copperfield which was written by Charles Dickens, a famous English writer. بیاین که بخوانیم شاگرد عزیز. گفته شده که چی کنین خلاصه داستان دیوید کاپرفیلد که نوشته شده توسط چارلز نوشته شده که یک نویسنده مشهور انگلیسی است بخوانین. ما براتون میخوانم دقت کنین شاگرد عزیز. David Copperfield. David Copperfield is the story of a boy whose father died 6 months before his birth. At first, David lived happily with his mom and his beloved housekeeper, Peggotty. David Copperfield داستان پسر است که پدرش 6 ماه قبل از تولدش فوت کرده است. در ابتدا دیوید با مادرش و شوهر محبوبش پگوتی خوشبخت زندگی می کرد. Later, David's mother married Edward Murdstone, who was very cruel and used to beat David a lot. Once, while the stepfather was beating him, David bit his hand. بعداً مادر دیوید با ادوارد مردستون ازدواج کرد که بسیار ظالم بود و دیوید را لط و کوب میکرد. یک بار در حالی که پدراندرش او را میزد دیوید دست او را دندان گرفت. After that, Murdstone sent David to Salem House Academy boarding school where he hardly received an education. پس از آن مردستون دیوید را به مکتب شبانه روزی اکادمی سالم هاوس فرستاد، جایی که با سختی آموزش میدید. At this school, David became friend with Tommy Turtles and James Steerforth. در مکتب دیوید با تامی ترالز و جیمز استیفورث دوست شد. Due to the cruelty of the Murdstone, David's mother and her newborn baby died. به دلیل ظلم مردستون مادر دیوید و نوزاد تازه تولد شدهش فوت کردند. After the funeral, Murdstone decided to send David to London to work in his warehouse. پس از تشییع جنازه مردستون تصمیم گرفت دیوید را به لندن بفرستد تا در انبارش کار کند. In London, David lived comfortably with Wilkins and Emma McWhorter. در لندن دیوید با ویلیامز و اما مکوابر به راحتی زندگی میکرد. During his stay, David remembered that his mother had talked about an aunt who lived near Dover. دیوید در طول اقامتش به یاد آورد که مادرش در مورد عمه‌اش که در نزدیکی دوور زندگی میکرد صحبت کرده بود. One day, David decided to go to his aunt, so he walked from London to his aunt's cottage in Dover. یک روز دیوید تصمیم گرفت به نزد عمه‌اش برود، بنابراین از لندن به سمت کلبه عمه‌اش به دوور رفت. After meeting David, Aunt Betsy adopted David and sent him to Dr. Strong's school, one of the best schools in Canterbury. پس از ملاقات با دیوید، اما بتسی دیوید را به فرزندی پذیرفت و او را به مکتب استرانگ، یکی از مکاتب مشهور در کانتربری بود، فرستاد. There he received a good education and lived with
Mr. Wakefield and his daughter Agnes. در آنجا تحصیلات خوبی یافت و با آقای ویکفیلد و دخترش اگنس زندگی کرد. After finishing school, David left Canterbury for London and decided that he wanted to become a lawyer. دیوید پس از اتمام مکتب کانتربری را به مقصد لندن ترک کرد و تصمیم گرفت که می‌خواهد وکیل شود. He trained at Mr. Spinell's office where he met Spinell's beautiful daughter Dora. David married Dora, but few years later she died. او در دفتر آقای اسپنلو آموزش دید و در آنجا با دختر زیبای اسپنلو دورا آشنا شد. دیوید با دورا ازدواج کرد اما چند سال بعد او درگذشت. Soon after David met his school friends again, but after a series of events his friend Steerforth drowned. دفعتاً پس از آن دیوید دوباره با دوستان مکتب خود ملاقات کرد اما پس از یک سری اتفاقات دوستش استیرفورث غرق شد. Driven by sadness, David left to Switzerland, hoping to find comfort in the wild beauty of the Alps. دیوید با غم و اندوه به امید یافتن آرامش در زیبایی‌های وحشی آلپ راهی سوئیس شد. While living there, Copperfield worked on his book and sent it to Trodless, who published it. کاپرفیلد زمانی که در آنجا زندگی می‌کرد روی کتاب خود کار کرد و آن را برای ترادلس فرستاد و او آن را منتشر کرد. 3 years later, David Copperfield decided to go back to England. He married Agnes and later became a successful novelist. 3 سال بعد دیوید کاپرفیلد تصمیم گرفت به انگلستان برود. او با اگنس ازدواج کرد و بعدها به یک رمان نویس موفق تبدیل شد. خب شاگرد عزیز، این بود بخش ریدینگ ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم ببینیم اکتیویتی بعدی چی گفته داشته. Put the following events in order. برای ما شما گفته اتفاقات را چی کنین؟ به اساس order یا ترتیبش کنین. به اساس اتفاق افتاده. اول کدام اتفاق افتاد؟ دوم، سوم، چهارم، پنجم. همین رقم شما چی میکنین؟ order یا ترتیبش منظم میکنین. ببینین David's aunt adopted him and sent him to a good school in Canterbury. ببینید که اتفاق کدام اتفاق بوده؟ اتفاق چهارم بوده که افتاده، سوم بوده، پنجم بوده، چندم؟ شماره گذاری کنین شاگرد عزیز. درست؟ خب اکتیویتی بعدی چی گفته شده؟ summarize the text. گفته شده که متن را خلاصه کنید. شاگرد عزیز متن را چی میکنین؟ شما خلاصه میکنین. خب بریم درس امروز خود یک جمع‌بندی داشته باشیم. اما قبل از اینکه بریم جمع‌بندی کنیم if you have any question you can ask me. شاگرد عزیز یک بار ببینید اگر کدام مشکل دارین، سوال دارین، میتونین که پرسان کنین. یس جاوید سوال داری بفرما. successful چی معنا دارد؟ بسیار خوب. جاوید سوال کرد میگه که successful چی معنا میده؟ successful یعنی که موفق. successful موفق، یک آدم که بسیار موفق باشه. درست؟ خوب است. خب بریم درس خود یک جمع‌بندی کنیم. ما و شما شاگرد عزیز در درس امروز دو بخش آموختیم. اولین بخش ذخیره لغات بود یا vocabulary و دومین بخش خواندن یا reading بود که ما و شما خواندیم و یاد گرفتیم. بریم به طرف کارهای خانگی. قلم کتابچه آماده، نوشته کنین homework کار خانگی. Write the reading passage of page 115. Write the reading passage of page 115. شاگرد عزیز امین ریدینگ را که ما شما امین متن را که در صفحه 115 خواندیم شما حتما این را در کتابچه‌تان نوشته میکنین شاگرد عزیز. خب این بود درس امروز ما شما. خدا کنه که یاد گرفته باشین. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما رو به الله یکتا و بین. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.